عزیزای دل سلام، امید که جور صحتمند باشید. عزیزای دل، امروز دوباره آمدیم در لب دریا آمده. یعنی دیگه طبقی که میگرنین همه چی تحت کنترل است، همه چی نمینجا است، قایق و کشتی و هر چی است. با ما باشید. یک پاچه از وردی به سفارش محمد جانی همدرد پاچه خدمتگار شما حمید احمدی. خب عزیزا، اینجا دیگه ما این اول آویم دیگه. اول آویم باز جایی است که لباس ها تر شده، نمیشه که جایی نده که باز لباس های خود تبدیل کنی.
bosa kadamara mi gifti darbe پاچه‌ای از آرادی به سفارش محمد جانی همدرد پاچه خدمتگار شما حمید احمدی. Karşı
shishewa wiyodamba daiburibe shishewa wiyodamba daiburibe shishewa dilbar poru karga wiyodamba daiburi mewe shishewa wiyodamba daiburi mewe shishewa Chobi khushki kunji minbar huya lamba sakado mein moji dilbar huya lamba sakado mein moji dilbar Omri pura mohi muharram vidosaka damara mi giti darbar vidosaka damara